بست انتهای رج 22 رو میزنم به گندمی پای بلند اولم. بازم چون پایه اول رو نمیخوام ببافم، با یه بست روی پایه بعدی میرم، یک زنجیره میزنم. روی پایه وسط یک پایه بلند برجسته از روی پایه آخر 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. این قسمت باید ذرتی درست کنم. این 4 تا پایه رو منظورمه. روی پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. رو پایه آخرش هم 2 تا باید ببافم. رو پایه دوم 1 پایه بلند برجسته از روی پایه سوم 1 پایه بلند برجسته از و رو پایه آخر که پایه 4 میشه 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. الان شد 6 تا پایه بلند. پایه اول رو میگیرم و ذرتی درست میکنم. 2 تا زنجیره میزنم. میرسم به این پایه وسط. بله، روی این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و 2 زنجیره میزنم. و رو همین پایه 2 تا پایه بلند برجسته از روی دیگه میبافم. یعنی 4 تا پایه بافتم. 2 تا اول 2 زنجیره و 2 زنجیره میزنم. دوباره این قسمت 4 تا پایه‌مون رو باید مثل این قسمت ذرتی بکنم. پس پایه اول و 4مش رو 2 تایی میبافم. 2 تا پایه وسطش رو تک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پس روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی دومی 1 پایه بلند برجسته از روی سومی 1 پایه بلند برجسته از و روی 4می 2 تا پایه بلند برجسته از 1 و 2. بازم اینجا من 6 تا پایه دارم. روی از اولی وارد میشم و ذرتی میسازم. 2 تا زنجیره میزنم. میرم روی این پایه ها. گفتیم که آخری رها میشه. داخلی فرم افزایشی داره، یعنی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و روی وسطی 1 پایه بلند برجسته از 3 تا زنجیره میزنم و ادامه آموزش روی این قسمت. ببخشید فیلم یه لحظه قطع شد. من انتهای فیلم گفتم که 3 زنجیره، ولی این حد فاصله این گلبرگ و این گلبرگ 2 زنجیره است. همین الگویی رو که اینجا گفتم خدمتتون برای رج 23 تا انتهای رج ادامه بدید. بر بست انتهای رج برمیگردیم. خب دوستای عزیزم، به انتهای رج 23 رسیدیم. بست انتهای رج رو به گندمی ابتدای رج میزنیم. چون بازم طبق رجای قبل من پایه اول رو نباید ببافم، میام روی پایه دوم. همینجا 1 زنجیره میزنم. از پایه دوم شروع به بافت میکنم. روی در واقع پایه دوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی پایه سوم 2 بلند برجسته از رو و 2 زنجیره میزنم. خب میرسیم به این قسمت. به این فضای زنجیره‌ای روش بافتی انجام نمیدیم. روی ذرتی بافتی انجام نمیدیم. روی این فضای زنجیره‌ای بافتی انجام نمیدیم. میرسیم به این 4 تا پایه وسطمون. ببینید این قسمت. روی پایه دوم روی این 2 تا پایه. رو پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از روی پایه دوم 2 تا پایه بلند برجسته از
2 تا زنجیره میزنم، میرسم به این فضای زنجیره‌ای، 1 پای بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره، به این 2 تا پایه میرسم، رو پایه اولی 2 تا بلند برجسته از رو، روی آخری هم 2 تا بلند برجسته از رو. ببینید به این شکل میشه بافتمون و مجدد میرسیم به 2 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به این قسمت فضای زنجیره‌ای ذرتی و فضای زنجیره‌ای رها میشه، میرسیم به این 3 تا پایه. چون افزایشی از داخله، این داخلی ترین پایه رو باید 2 تا ببافیم، دقیقاً قرینه این سمت. و پایه وسطی رو 1 پایه بلند برجسته از رو میبافیم. پایه آخری هم که رها میشه. اینجا 1 زنجیره میزنیم، ببینید میرسیم به این قسمت مرکزی گلمون. 1 زنجیره میزنیم و مستقیما میریم اینجا، یعنی به این فضای زنجیره‌ای کاری نداریم و بافتی انجام نمیدیم. اولی رها، روی وسطی 1 پای بلند برجسته از رو و روی آخری 2 تا پای بلند برجسته از رو، چون افزایشی به سمت داخل هستش. ببینید این گل در واقع یه چیزی مثل گلبرگ میشه، این دور باید قرار بگیره. در نتیجه چون افزایشی به سمت داخله، ما داخلیه رو 2 تا میندازیم. پس این فضای زنجیره‌ای ذرتی، فضای زنجیره‌ای رها میشه. بازم میرسیم به این 4 تا پایه. روی اولی دیگه من فکر می‌کنم توضیح بدم کافی باشه. 2 تا بلند برجسته از رو میزنیم. اینجا اول 2 تا زنجیره رو فراموش نکنیم. بعد 2 تا بلند برجسته از رو اولی، 2 تا بلند برجسته از روی دومی، 2 تا زنجیره میزنم. داخل این فضا 1 پای بلند معمولی میبافم، 2 تا زنجیره. بعد میرسیم به این پایه، 2 تا پای بلند برجسته از روش میبافیم. روی پای آخری هم که 2 تا بلند برجسته از رو میبافیم. مجدد 2 تا زنجیره میزنیم. به این فضا ذرتی و این فضا کاری نداریم. میرسیم به این 3 تا پایه. این پایه 2 تا بلند برجسته از روی وسطی 1 بلند برجسته از رو، 1 زنجیره میزنیم و مستقیما میایم همین الگوی بافت رو روی این قسمت اجرا میکنیم و روی زنجیره بافتی انجام نمیدیم. ببینید بافتمون به این شکل میشه. ببافید تا انتهای رج 24. برای بست انتهای رج برمیگردیم. خب رج 24 هم تموم شد. آخرین 2 زنجیره رو که زدم بست میزنم به پایه گندمی ابتدای رج. چون بازم روی پایه اول نباید بافتی انجام بدم، با یه بسته دیگه میرم روی پایه دوم، همینجا 1 زنجیره میزنم. روی پایه دوم ما طبق معمول 1 پای بلند برجسته از رو میزنیم. روی پایه سوم چون افزایشی به داخله 2 تا پای بلند برجسته از رو میزنیم و 2 زنجیر. خب به این پایه هامون میرسیم. ببینید اینجا این 4 تا پایه رو باید باهاش ذرتی شبیه این بسازیم. پس روی پایه اول من 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافم. روی پایه دوم 1 پایه بلند برجسته از روی پایه سوم 1 پایه بلند برجسته از رو و روی پایه چهارم 2 تا پایه بلند برجسته از رو. جمعاً الان 6 تا پایه بلند برجسته از رو شد. قلاب رو میندازم توی گندمی پایه اول و
نخ واردش میکنم و ذرتیم آماده میشه. 2 تا زنجیره میزنم، به این پایه تک وسط میرسم، 2 تا پایه بلند برجسته از رو دورش میبافم و 2 زنجیره میزنم و مجدد دورش 2 تا پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. 2 تا زنجیره. خب مجدد رسیدیم به این 4 تا پایه بلند. حالا اینم باید به ذرتی تبدیلش کنیم. روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، روی دومی 1 پایه بلند برجسته از رو، روی سومی هم همینطور و روی چهارمی 2 تا پایه بلند برجسته از روی دیگه میبافم. یعنی جمعاً مثل این ذرتیمون جمعاً با 6 تا پایه بلند برجسته از رو ما یه ذرتی درست میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به این پایه هامون. خب افزایشی از داخله من باید 2 تا پایه بلند روی این ببافم. ببخشید اگه تصویر یه مقدار تکون میخوره، من دستم به پایه دوربین خورد، عذر میخوام. روی وسطی هم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. خب ببینید توی این مرحله ما باید روی این پایه بلندی که اینجاست نگاه کنید، این 3 تا رج رو کنار میذاریم، میرسیم به رج چهارمی از پایین. این دور این پایه بلند باید پایه چوب یا 4 تایی ببافیم. پس 1 2 3 4 تا نخ دور قلاب میندازم، میرم این پایه بلند رو میگیرم و دورش یه پایه چوبی میبافم. یعنی 1 مرحله، 2 مرحله، 3 مرحله، 4 و 5 مرحله کورش میکنم. 2 تا زنجیره میزنم، مجدد دور همین پایه بلند باید یه پایه چوبل دیگه ببافم. 2 3 4 دور همین پایه یه پایه چوبل دیگه میبافم. 1 مرحله، 2 3 4 و 5 مرحله کورش میکنم. 2 تا زنجیره میزنم و دوباره برمیگردم به همین بافت این قسمتم. پایه اول که رها میشه، روی پایه وسط 1 پایه بلند، روی پایه داخلی چون افزایشی به داخل هستش 2 تا پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و ادامه بافت. یعنی مثل اینجا این قسمت این 4 تا پایه رو 2 تا رو اولی میبافم، 2 تا رو دومی، رو وسطی ها تک میبافم، ذرتی درست میکنم، 2 تا زنجیره میزنم. بله داشتم توضیح میدادم که روی این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم، 2 تا زنجیره مجدد روش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم، 2 زنجیره و میرسیم به این 4 تا پایه که بازم به ذرتی تبدیلش میکنیم مشابه این. 2 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به این پایه ها افزایشی از داخلیه. روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو، روی وسطی 1 پایه بلند برجسته از رو و این آخری رها میشه و میایم روی این پایه بلندی که توی 5 رج قبل بافتیم، 4 رج میشه، توی 4 رج قبل بافتیم، پایه چوبل میزنیم. یعنی بعد از اینکه روی این پایه یه پایه بلند زدیم 2 زنجیره میزنیم، یه پایه چوب روی این میبافیم، با 5 مرحله کور میشه پایه چوب، مجدد 2 تا زنجیره میزنیم و یه پایه چوبل دیگه رو اینجا میبافیم که به این شکل میشه بافتمون. ببینید این همون پایه چوبلیه که بافتیم و 2 زنجیره میزنیم و مجدد
الگوی بافتمون رو تکرار میکنیم. ببینید پایه چوبلمون چقدر بلنده. روی این پایه بلند 4 رج قبل بافتیم. پس بافتمون به این شکل میشه. ببینید ذرتیامون هی داره افزایش پیدا میکنه. توی 2 رج بعدم ذرتی داریم، یعنی همین کار رو باید روش انجام بدیم. ببافید تا انتهای رج. بر بسته انتهای رج برمیگردیم. خب دوستای قشنگم، رسیدیم به انتهای رج 25. بسته انتهای رج رو میزنیم. بازم روی پایه اول بافت نداریم. با یه بست میرم روی پایه دوم، 1 زنجیره میزنم. روی پایه دوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی پایه سوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم که این تکرار میشه دیگه. توی الان چند رج ما اینو تکرار کردیم. 2 تا زنجیره میزنم. به فضای زنجیره‌ای ذرتی و فضای زنجیره‌ای کاری نداریم. مشابه چند رج قبل این بافت رو ما تکرار کردیم. روی پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میزنم. روی پایه دوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو که بعدن توی رج بعد ما این 4 تا پایه رو به ذرتی تبدیل میکنیم. 2 تا زنجیره میزنم. روی این فضای زنجیره‌ای وسط 1 پایه بلند معمولی میزنم. 2 تا زنجیره و مجدد میرم روی این 2 تا پایه. رو هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو تا زنجیره میزنم. دو تا زنجیره. بازم به این فضای زنجیره‌ای ذرتی و فضای زنجیره‌ای کاری ندارم. افزایشی داریم. 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و روی وسطی 1 پایه بلند برجسته از رو. 2 تا زنجیره میزنیم. خب ببینید به این قسمت رسیدیم. ما باید یه پایه بلند روی این زنجیره، نه روی این پایینیه باید بزنیم. در نتیجه من ببینید اینی که پایه چوب روش بافتیم، نه روی رج قبلش به این صورت میگیرم زنجیره رو و 1 پایه بلند روش میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. ببینید به این شکل میشه. مجدد میرم رو بافت این قسمت و اولیه رو کاری ندارم. از پایه دوم شروع میکنم یا پایه وسطی که 1 پایه بلند برجسته از روش میبافم. پایه سوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو که این الگو الان چند رج تکرار داره میشه. 2 تا زنجیره میزنم و مجدد به این قسمت میرسم. مشابه همین الگو رو لطفاً تکرار کنید تا انتهای رج. خب عزیزان به رج 27 رسیدیم. بست انتهای رج 26 رو به گندمی ابتدای رج میزنیم. طبق معمولی بسته دیگه میزنیم. میایم روی پایه دوم 1 زنجیره. دور پایه دوم 1 بلند برجسته از رو میبافم. دور پایه سوم 2 بلند برجسته از رو. دوستای عزیزم این مسئله رو توجه کنید. هر وقت یه مقداری که میبافید برگردید قبلی ها رو یه چکی بکنید، چون بعضی اوقات مثلا میبینید یه پایه زدید، یه پایه اضافی زدید، یه پایه کم زدید. اشکالاتتون رو توی همون رج رفع کنید، وگرنه چند میبافید انتهای رج بعد شروع رج جدید میبینید که من یه اشکالاتی وجود داره و ناچارید کل رج رو بشکافید. این مسئله رو حتما در نظر بگیرید. هی چک بکنید بافتاتون رو، یه نگاهی بندازید به بافتای قبلی که اشتباهی انجام نشه و این بافتاتون رو تو هر رجی یه مقداری بکشید. اجازه بدین که این نخا قشنگ کشیده بشه و شکل خوب خودش رو بگیره. خب
اینجا که بافتمون انجام دادیم 2 تا زنجیره میزنیم. بازم این 4 تا پایه رو به ذرتی تبدیلش باید بکنم. پس روی اولی 2 تا پایه برجسته از بلند برجسته از رو میبافم. رو دومی 1 پایه بلند برجسته از رو سومی هم 1 پایه و روی چهارمی 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم. بازم این 6 تا پایه رو با ذرتی میسازیم. 2 تا زنجیره میزنم. میرسم به این پایه وسط، روش 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم که تو رج بعد به ذرتی تبدیل میشه. 2 تا زنجیره میزنم. ببینید به این شکل شد. میرسیم به این 4 تا پایه. پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو، چون بازم باید ذرتی ساخته بشه باهاش. پایه 2 1 پایه سوم بازم 1 پایه روش بافته میشه و پایه چهارم 2 تا پایه بلند برجسته از رو روش میبافیم. اینم به ذرتی تبدیل میکنیم. دو تا زنجیره میزنم. میرسیم به این قسمت کارمون. افزایشی از داخل، در نتیجه 2 تا پایه بلند برجسته از رو روش بافته میشه. روی وسطی 1 پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم. میرسیم به این پایه وسط، 1 پایه بلند برجسته از رو روش میبافم. 2 تا زنجیره میزنم و مجدد 1 پایه بلند برجسته از روی دیگه روش میبافم و فرم وی شکل درست میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم و میرسیم به این 3 پایه. اولی رها میشه، روی وسطی 1 پایه بلند برجسته از رو، روی سومی یا آخری 2 تا پایه بلند برجسته از رو، چون افزایشی به سمت داخله و ادامه الگو که اینو به ذرتی تبدیل میکنیم. روی این وسطی 4 تا پایه میبافیم و بازم این یکی هم به ذرتی تبدیل میشه و تکرار الگو. ببینید به این شکل. از اینجا تا اینجا هی دائم تکرار میشه. دور تا دور کارتون ببافید تا انتهای رج. انتهای رج 27 آخرین زنجیره رو میزنم، بست میزنم به گندمی ابتدای رج. با یه بسته دیگه میام روی پایه دوم، همینجا 1 زنجیره میزنم. روی پایه دوم 1 پایه بلند برجسته از رو، روی پایه سوم 2 پایه بلند برجسته از رو میبافیم. این دفعه باید 5 تا زنجیره بزنیم. حالا ببینید به این فضای زنجیره‌ای پاپکورن و فضای زنجیره‌ای کاری نداریم. این 4 تا پایه رو باید تبدیل به ذرتی بکنیم. روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی دومی 1 پایه بلند برجسته از رو، روی سومی 1 پایه بلند برجسته از رو و روی چهارمی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و ذرتی میسازیم. مجدد این سمت دیگه 5 تا زنجیره میزنم. به این فضای زنجیره‌ای ذرتی و فضای زنجیره‌ای کاری ندارم. میرسم به این 3 تا پایه. پایه اول افزایشی از داخله، پس 2 تا پایه بلند برجسته از رو روش میبافم. پایه دوم هم 1 پایه بلند برجسته از رو.
ببینید فرم این به این شکل داره، انحنا به سمت داخل داره. 2 تا زنجیره میزنم، میرسیم به این فرم وی شکلمون. روی دیواره اولش 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. دو تا زنجیره، داخل فضای زنجیره‌ای 1 پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره و روی دیواره مجدد 3 تا پایه بلند برجسته از رو. دو تا زنجیره میزنم و بازم میرسم به این 3 تا پایه اولی که رها میشه. روی دومی 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و روی سومی که داخلی هستش 2 تا پایه بلند برجسته از رو و 5 تا زنجیره میزنم و ادامه کار. ببینید به این شکل شد. ببافید تا انتهای رج.